نخست برنامه امشب من، درود بر پژمان عزیز و یاران اینستاگرام که دارم وارد میشن، رو دست هفت عزیز و دوستان دیگری که هستن در اینستاگرام. برنامه امشب من در چند بخش، بخش اول در مورد صحبت هاییست که آقای نوریزاده در باب نشست تجزیه طلبان زیر نظر رضا پهلوی در واشنگتن داشتن و صحبت هایی که میکنه. خب همون شب من گفتم که این نشست زیر نظر آقای رضا دیبا داره برگزار میشه، چون مسئول این نشست، کسی که پول این نشست رو داده، کسی بود به نام کیومرث نعیمی. کیومرث نعیمی هم عکساشو من همون شب منتشر کردم، حالا اینجا ببینم اگه دم دستم باشه که هست بازم منتشر میکنم تا شما ببینید که ما داریم در مورد چه شخصیتی صحبت میکنیم. یک فرد کاباره‌ای هستن ایشون در حقیقت، و اجازه بدید که من این فردم بهتون نشون بدم. اینه، این آقای کیومرث نعیمی هستش، کنار رضا پهلوی است و ایشون سالها مخارج دفتر رضا دیبا رو در حقیقت پرداخت کرده. خیلی اتفاقا هوادار رضا پهلوی است، ارتباط بسیار نزدیکی با رضا پهلوی داره. همینجا مثلا میبینید سر سفره شام همراه با ویسکی، نه بالاخره ارتباط نزدیکی داره با ایشون. این هم سیاوش امانیه از نزدیکترین افراد به رضا پهلوی است. حالا دشمنان آقای امانیه یا آقای کیومرث نعیمی یک تعدادی جدیداً پیدا شدن به اسم هواداران رضا دیبا در کشورهای اروپایی، به ویژه در انگلیس، در سوئیس. اینا یک تعداد افراد بسیار سطح پایینی هستن که تازه اومدن اقامتاشون رو تو این 3-4 سال گرفتن و اینا اومدن حالا حمله میکنن به سیاوش امانیه و کیومرث نعیمی. من به این افراد، به این جوجه رضا طلب ها بگم، اینا اونایی که الان در سوئیس هستن و در لندن این سخنان رو میگن، اینا جوجه رضا طلب های تازه دوران رسیده هستن. بدانند که در امر رضا طلبی، سیاوش امانیه و آقای نعیمی، اینا پیشکسوتن قربونتون برم، و رضا دیبا هیچ وقت نمیاد اینا رو ول کنه، به شما دو سه تا جوجه رضا دیبا پرستی بچسبه که آه در بساط ندارید. همین آقای نعیمی اینقدر وضعش خوبه که سالها دفتر واشنگتن آقای رضا دیبا رو تأمین مالی کرده. بنابراین چون جدیدن هم این جوجه رضا دیبا پرستا با همدیگه نشستن در اشتوتگارت آلمان، حالا یه جورایی دل خودشون رو میخواستن خوش کنن، کسی هم توف کف دستشون ننداخت، یه 20 تا جمع شده بودن، چرندیاتی میگفتن واقعا آدم شرمش میشد که اینها میان دم از صحبت سیاسی میکنن. مثلا یه لحظه داشتم فکر میکردم این 20 تا درب داغونی که مثلا در اشتوتگارت جمع شدن، اینا مثلا یه روزی بیان حکومت جمهوری اسلامی رو بالاخره با اون عظمت نظامی که داره، اینو بهتون بگم در 400 سال گذشته جمهوری اسلامی از نظر بنیه دفاعی قوی ترین حکومت دوران تاریخ ما هست، ولی اون وقت این 4 تا جوجه رضا دیبا پرستی که تازه به دوران رسیدن بیان مثلا حکومت رو برانداز کنن. بعد اینا بعد بدونن پس کیومرث امینی فردیست بسیار نزدیک به رضا پهلوی و این جلسه زیر نظر رضا پهلوی برگزار شد و فشارها خب معلوم بود، جلسه تجزیه طلبانه بود. رضا پهلوی قبلا یک بار استارت زد برای این که بیاد و بحث تجزیه طلبی رو به صورت ارگانیک در چارچوب نیروهای ملی به اصطلاح جا بندازه. شورای ملی رو راه انداخت در سال 2012 و 13 و در بند 11 شورای ملی برای اولین بار یک چهره‌ای که مثلا باید خیلی سرش ملی باشه از واژه حکومت غیر متمرکز صحبت کرد و اونجا که استارت زد، اون موقع هواداران پادشاهی و سلطنت طلب‌ها جلوش وایسادن و ایشون نتونست در شورای ملی زیاد مانور بده و بقیه کاسه‌کوزه‌ای که خود آقای رضا دیبا مقصر بود شکسته شد سر اتفاقا وفادارترین یارانش همچون نازیلا گلستان و آقای پیرزاده. اینا چون واقعا اصلا رضا دیبا پرست شدید هستن. به هر حال سلطنت طلب‌ها و بخشی از هواداران پادشاهی کاسه‌کوزه‌ها رو ریختن سر نازیلا گلستان و آقای پیرزاده، ولی حقیقت ماجرا اینه که رضا دیبا خودش می‌خواد این گفتمانه حکومت غیر متمرکز رو جلو ببره بر علیه رضا شاه، بر علیه محمد رضا شاه، چون اینها نماد حکومت متمرکز هستن و خود رضا میخواد این کار کنه. از قدیم یک درمثلی داریم، پوزش میخوام اینو میگم، کرم از خود درخته. و جلسه که در واشنگتن برگزار شد ادامه همون سناریوست
که رضا پهلوی میخواد علنی با این گروه های قومگرا، چون تمام اینا بودجه‌هاشون از کجا میاد؟ سرویس های جاسوسی غربی. تموم شد و رفت. MI6 الان سر دعوا دارن اصلا سرویس های جاسوسی با هم دیگه سر همین مسئله که کدومشون بتونن یک جریان درست حسابی از اپوزیسیون رو درست کنن. ولی همه این سرویس های جاسوسی حکومت آینده رو پس از براندازی جمهوری اسلامی چیدن. اصلا مهم نیستش که مریم قراره روی کار بیاد، رضا قراره رو کار بیاد، که البته خوابشو ببینن رو کار بیاد، تا زمانی که ماها هستیم و آگاه شدیم اجازه نمیدیم براندازی رو صورت بگیره، چون براندازی جمهوری اسلامی مساویس با براندازی خود ایران. و اینها از الان، یعنی از سالهای گذشته، پس از طرح برنارد لوئیس و سخنانی که جورج سورس اومد مطرح کرد، در اتاقهای فکرشون حکومت آینده رو چیدن. اصلا دیگه مهم نیستش که کی قرار رو کار بیاد. حکومت باید یک حکومت فدرال غیر متمرکز و پس اون دیگه یواش یواش برای حق تعیین سرنوشت بیان ملیت سازی کنن و کشور رو به 6 قسمت حداقل تقسیم کنن. کدواژگانشون هم بارها گفتیم و در همه این جلساتشون بارها داره مطرح میشه، چیز عجیب و غریبی هم نیست، یعنی دیگه دستشون رو شده به یاری اهورامزدا. و جلسه واشنگتن در همین راستا بود، منتها رضا دیگه خودش پا نذاشت میدون خودش رو نشون بده. نزدیکترین افرادش، چون علیرضا نوری‌زاده، چون کیومرث نعیمی و چون سیاوش امانیه در رأس کار بودن، اینا نزدیکترین افراد به خود رضا هستن که بیان نیروهای قومگرا و تجزیه طلب رو بتونن یک اتحادی باشون به وجود بیارن. و نکته جالبی که اینجاست، حتی قبل از این نشست، عزیزانی که آگاهی ندارن بدانن، رضا پهلوی چند وقت پیش در لندن میره و در دفتر نوری‌زاده با شخص عبدالله مهتدی و مصطفی هجری تروریست دیدار میکنه و در همونجا به اینا قول میده، میگه آقا اصلا از الان به بعد شما بدونید حکومت فدرال و غیر متمرکزه. خب من اینا رو میدونستم، ولی چون سند نداشتم که رضا پهلوی این دیدار رو در دفتر آقای نوری‌زاده داشته، نتونستم بگم. و از کجا میدونستم؟ خوشبختانه در هر جریانی ادهی میهن پرست هستن، حتی از بی بی سی، حتی از من و تو، که اخبار مخفیانه رو همیشه به ما بدن. ولی من چون سند کافی نداشتم نمیتونستم اینو بگم، تا اینکه آقای نوری‌زاده در برنامه دو سه شب پیش خودشون خوشبختانه این مسئله رو بیان کرد که این جلسه انجام شده و رضا پهلوی دست گذاشته در دست مصطفی هجری و عبدالله مهتدی. خب با عبدالله مهتدی که سالها بود دوست بود آقای رضا دیبا، ولی با آقای مصطفی هجری یک اتفاق جدیدی بود. حالا بریم صحبت‌های آقای نوری‌زاده که بخش مهم برنامه امشب منه به نظرم. صحبت‌های آقای نوری‌زاده رو با هم دیگه گوش کنیم، ببینیم ایشون چی میگه و پس از اون کارو ببریم جلو. اجازه بدیم صحبت‌های آقای نوری‌زاده رو آماده کنیم. خب گوش میکنیم. آنها دمه دارد، ما هم صدا سرودیم، ایران اگر نباشه گفتن میکنه. اما علیرضا فردا شرحی در باب این کنفرانس خواهم داد. چهار تا و نصفی صداست. خب اینجا علیرضا نوری‌زاده میگه من باید یه شرحی در مورد کنفرانس بدم، بعد میگه چهار تا و نصفی صداست. خوشحالم که شما همین چهار تا نصفی صدایی که من هستم و دوستانم هستن، عزیزانی که هر کدوم خود استاد هستن ولی بنابر هزاران دلیل جلوی دوربین نمیتونن بیان، همین عزیزانی که الان اینجا دارن برنامه رو نگاه میکنن، هر کدوم به شخصه اطلاعاتشون هم از من زیاده، چنان سر صدای به پا کردیم بابت این نشست که تو مجبوری بیای توضیح بدی، بعدم بگی چهار تا نصفی صدا نا، ولی من مجبورم توضیح بدم. این نشان از قدرت ماسق این نوری‌زاده. خب اون تو باید بهش پرداخت، باید پرداخت. بله، کنفرانس نه تجمع اقوام بود، نه اینکه نمیدونم سلطنت طلبان با قومیت ها با هم جلسه کرد، اصلا همچی حرفی نه. شاید برای اولین بار بدون نگاه به رنگ و پوست و نژاد و زبان، ایرانی هایی که
دلشون برای وطنشون خونه و میلرزه و وحشت از خم پاشیده شدن ایران رو دارن، دلشون هم نمیخواد که آمریکایی با تفنگ بره ایران براشون آزاد کنه و حکایت عراق و لیبی و این بساطی که میبینیم تکرار بشه. عجب. اومدن دوره هم جمع شدن. خیلی جالبه. آقای نوری‌زاده میگه که کسانی که نمیخوان آمریکا بهشون حمله نظامی کنه و کشورشون مثل لیبی بشه، پس اینجای کار آقای نوری‌زاده اعتقاد دارن که همانند ما اگر آمریکا جایی دخالت کنه همانند لیبی میشه. خب دمت گرم آقای نوری‌زاده، حداقل یک بار یک حرف راست از زبان شما بیرون اومد. ولی آقای نوری‌زاده میتونم بپرسم کارکنان و کارمندان پنتاگون و CIA در اون نشست چه میکردن؟ چند نفر آمریکایی اونجا بود؟ همه عکساش هم که موجوده. خب پایه کار 2-3 سال پیش گذاشته شد. جمعی بودیم نشستیم با هم صحبت کردیم بس کردیم. من یه کنفرانس قبلن 7 سال قبل 2011 برگزار کردم تو لندن که 50 تن درش بودن از همه احزاب و گروه ها و منهای مجاهدین، که البته ما برنا کاری نداریم، اونا هم با ما کاری ندارن جز ناسزا به ما چیزی نمیگه، و بسیارم نشست خوبی بود. این بار در واشنگتن این کار اتفاق افتاد. نه آمریکایی‌ها به ما پول دادن، نه عربستان پول داد، نه حسن داد، نه حسین. 4-5 تا آدم عاشق خرج این کنفرانس رو دادن. اولش کیومرث نعیمی. خب خیلی ساده بهتون بگم، شاهرخ، رضا و کیومرث هر کدوم گوشه ایشو گرفتن. کیومرث دقیقا بهتون از همون شب اول گفتم حد این بحثاله واشنگتن با آقای کیومرث نعیمی بود و الان آقای نوری‌زاده اعتراف میکنه. حالا این که چرا این جلسه رو کیومرث نعیمی برگزار میکنه، به درخواست، چون کیومرث نعیمی نزدیکترین فرد به رضا پهلوی دیگه، به درخواست رضا اینا برگزار میکنه تا پروژه شکست خورده شورای ملیشون رو جوری دیگری کلید بزنن و بتونن با گروه های قومگرا و تجزیه طلب یک اتحاد علنی، اتحاد پشت صحنه که دارن ولی اینا میخوان یک اتحاد علنی رو به وجود بیارن تا بودجه های کلان رو بتونن از برخی از سرویس های جاسوسی بگیرن. حالا براتون خواهم گفت. کتایون عزیز و بله دقیقه، حالا من اسم همه رو ممکنه یکی دو تا رو جا انداخته باشم که بعضی از هزینه ها رو متقبل شدن، یکی هتل رو داد، یکی این طرف رو داد، یکی مهمانان آمریکایی رو برنامه اقامتشون رو در واشنگتن ترتیب داد. به این صورت کنفرانس برگزار شد. کرایه سالن، تشکیلات، خب چرا افرادی، چون من نامشون هم مشخصا نوشتم، جورج کیو از CIA و شخصی به نام پل وان لی از پنتاگون اونجا حضور داشتن. آقای نوری‌زاده دقیقا جلسه ای بود که شماها دارید تلاش میکنید یک بودجه کلان رو از آمریکایی‌ها بخواید بگیرید، برای همین رضا پهلوی نیاز داره که بتواند بخشی از این تجزیه طلبان رو متحد کنه با همدیگه، با همدیگه برن بودجه رو بگیرن، چون پنتاگون، CIA و این سرویس های جاسوسی بین‌المللی که دارن علیه کشورمون کار میکنن برای یک پروژه ملی‌گرا پول خرج نمیکنن. اینها دیدید دیگه، چند وقت پیش جان بولتون هم صحبت کرد، سایت العربی هم گذاشت و رسما گفتش که ما برنامه داریم که از جریانات استقلال طلبانه، حالا اونا به تجزیه طلبان میگن استقلال طلبانه، حمایت مالی کنیم و رضا پهلوی چون بتونه این حمایت مالی رو جذب بکنه و بیشتر مسافرت بره، بیشتر عشق و حال بکنه، نیاز داره که این اتحاد رو بتونه 4 تا عبدالله مهتدی، 4 تا رضا حسین بور اینا کنارش باشن. خب بفرمایید حالا چی میگید؟ نور و صدا و غیره و غیره که خیلی هم مثل مطابق همه کارهای ما ایرانی ها بعضن دوچاره دوستان صدای نوری‌زاده میاد دیگه لنگی بود. مبنای این نشست چی بود؟ مبنای نشست من در صحبت اولیم اونجا گفتم براتون، چون بهتون قول دادم تمام حرفا رو هر چه آنجا گفته شد، تک تک شرکت کنندگان
همه رو داریم الان به صورت پیوسته درست میکنیم، در 2 یا 3 روز براتون پخش خواهم کرد، چون ما هیچی رو پنهانی نداریم. آقای نوریتا تو غلط میکنی، چیزی رو پنهانی نداری. تو اگه واقعا آدم صادقی بودی تمام صحبت‌ها رو زنده خودتون پخش میکردی. هرچند ویدیوها از طریق چند تن از رضا طلبانی که زیاد تو باغ نبودن به صورت زنده پخش شد، ویدیوهاش اومد بیرون، ما دیدیم، دیگه نمیخواد چیزی رو تو پخش کنی. ولی تو اگه صادق بودی الان نباید درست کنی پخش بکنی، میگه درست کنیم پخش میکنیم. غلط میکنی درست کنی، یه دوربین میذاشتی، الان دنیای امروز که راحته، یه دوربین میذاشتی و همه برنامه رو از طریق یوتیوب یا هر جایی مستقیم میبردی رو آنتن. همه چی رو شما باید بدونید چه اتفاقی افتاده. ما قشنگ میدونیم چه اتفاقی افتاده، حالا شما بفرمایید. اونایی که نمیدونیم و بگو، اونایی که اتفاق افتاده که دیدیم، نمایندگانی بودن در اونجا که اقوام ایرانی رو نمایندگی میکردن. فریبرز بختیاری رو داشتیم، کاک عبدالله مختدی رو داشتیم. خب غلط میکنه کسی اقوام ایرانی رو نمایندگی کنه، ما همه ایرانی. اقوام ایرانی رو نمایندگی میکردن چه صیغه ایه؟ آقا من بچه گیلانم، تا حالا یه بار اومدم اینجا بگم گیلان گیلان گیلک و فلان و این چیزا؟ همه ایرانی. اگه کسی در شمالی ترین نقطه کشورمون در گیلان و مازندران به دنیا اومده ایرانیست و مسائل خوزستان به اون مربوطه. کسی هم در خوزستان به دنیا اومده مسائل گیلان و کرمانشاه و خراسان بهش مربوطه. هر گوشه ای از این سرزمین مسائل به همه مربوطه. اصلا همین لفظ که آقا نماینده اقوام، غلط کردین. ما اصلا اقوام نداریم در ایران، ما فقط یه قوم داریم در ایران، اونم قوم ایرانیست. ببین ما زیر بار دیگه این گفتگوها نمیریم آقای نوریزاده. ما همین گفتگوها میخواید گسلهایی رو فعال بکنید که این کشور رو تکه تکه کنید. ما روش رضا شاهی در این زمینه برخورد میکنیم، روش استاد احمد کسروی رو برخورد میکنیم. ما قوم نداریم دیگه، اقوام نداریم، تیره های ایرانی نداریم. ما فقط یه چیزی میشناسیم اونجا، ایرانی. اگه کسی در کردستان به دنیا اومده همونقدر حق داره که در تهران و همه جا در مورد کل ایران میتونه نظر بده. کل ایران هممون یکی هستیم، 80 میلیون تن در یک فروهری هستیم و نام اون فروهر ایرانه. عزیزا نمیدونن فروهر معنی چی میشه، خیلی ساده بگم، البته این تعریف غلطه دارم میگم، ولی خیلی ساده و قابل فهم باشه، هر انسانی یک فروهر داره در باورهای ایرانی، در باورهای اسلامی روح داره و ما بهش میگیم فروهر. البته فروهر یک چیزی فراتر از روحه، به هر حال نمیخوام پیچیده‌اش کنم. 80 میلیون تن در یک فروهری، تموم شد و رفت. بنابراین این دیگه در یک فروهر هستیم، نمیتونیم بگیم آقا نماینده این قوم و اون قوم. ما اصلا غلط کرده کسی بخواد خودش رو نماینده قومی معرفی کنه. ما فقط یک قوم داریم، قوم ایرانه. داشتیم دکتر ضیاء صدر اشرفی رو داشتیم. به به، صدر اشرفی میگه دکتر ضیاء اصلا حواسه نبود. رو داشتیم، کاک عبدالله مهتدی رو داشتیم. کاک عبدالله مهتدی که میدونی کاک عبدالله مهتدی چقدر سر جوانان ما رو بریده در حزب کموله. دکتر ضیاء صدر اشرفی رو داشتیم. همینجا بایستا مرتی که میگه دکتر ضیاء صدرالاشرافی رو داشتیم. عزیزان میدونن دکتر ضیاء صدرالاشرافی که ایشون میگه دکتر ضیاء صدرالاشرافی رو داشتیم کیست؟ کسی است که بدترین توهین‌ها رو به کوروش بزرگ کرده. من اتفاقا اجازه بدید این بخش توهین‌های آقای صدرالاشرافی ایشونو بخشیشو بهتون نشون بدم، ببینید با چه آشغالی ما طرف هستید. برید سرچ کنید که جنایت‌های کوروش در یوتیوب، ده ها ویدیو از این دکتر ضیاء صدرالاشرافی در میاد. یکیش همینه که بدترین توهینا رو داره به شاهنشاه کوروش میکنه و میگه کوروش بزرگ جانی بوده. بابت صدا من پوزش میخوام، دیگه لازم بود این برنامه رو اجرا کنیم، دیگه انقدر تو استادیوم داد زدیم که صدامون اینجوریه. بشو ببره بندازه، توجه میکنی؟ من سوال میکنم، باز عقل در تاریخ، آیا فکر میکنید اون مادری که از مرده کوروش وقتی هم میندازه تو تشت خون میگه خونخوار در زندگیت از خون خوردن سیر نشدی، بخور بعد از مرگت بلکه سیر بشن، شما فکر میکنید اون دوباره
سر مبارک کوروش کبیر ما رو برمی‌داره، میشوره، میدوزه به گردن تنش، مومیاییش میکنن، میذارن تو صندوق و با عطر گیاهان معطر میفرسته به کمبوجیه که تو مقبره‌ای که الان به نام به استیل یونانی است به نام مقبره کوروش مینامن و همین مستشرقین اسم گذاشتم، از برای خندیدن به معذرت میخوام عدم تعقل در جامعه ایران نه. یا اینکه طور دیگری با اون ای کشته کرا کشتی تا کشته نگاه. الان میبینم چه حرف حکیمانه. اینا شهرت اینا باعث شده تو از وسط ایران بیای منو پرس بیای منو بگیری زنده زنده بسوزونی من چیز. اینا رو علی کوروش داره میگه پسرم هم بکشی جلو چشمم. پسرش هم اونقدر شکنجه میدن که مادره خودشو میندازه بیرون از بالای قصر خودشو خودکشی میکنه. بله پسر کروزوسو و سولون رو حکیم و بنیان قانونگذار معروف یونانی رو آورده بوده کروزوس. اون که سوار کشتی میشده کروزوس به سولون میگه یه چیزی بگو، میگه آخرشو نگاه کن. میگه داشتم میگفتم آه سولون آه سولون تو چه مرد عاقلی بودی. اینا آقای پیرنیام دو اون تاریخ ایران باستان آورده همین داستان را. بعد این کوروش پشیمون میشه، دستور میده آتشو خاموش میکنه. یه چشمه کوچک دیگه بگم ببین این تحت عنوان برنامه ایست به نام جنایت های شاهنشاه کوروش بزرگ. سعدالاشرف یک پانتور که حرام لقمه ایست که بارها علیه شاهنشاه کوروش بزرگ برنامه ساخته. امیدوارم که زودتر بمیره جام شراب من بره بالا. یعنی من مرگ اینا رو فقط ببینم. اون وقت این نوریزاده بیشرف داره از این یه همچین آدمی تعریف تمجید میکنه. تو رو خدا میبینید ببینیم ما با چه وطن فروشایی طرف هستیم. دیاری رو داشتیم، کاک عبدالله مهتدی رو داشتیم، دکتر ضیاء صدر اشرفی رو داشتیم، کسان دیگری هم بودن. مثلا دکتر حسن هاشمیان اونجا بود که چقدر دلم میخواست حرف بزن. دکتر جعفر موسوی هاشمی بح. از لندن قرار بود بیاد، ویزاش درست نشد. هرچی تجزیه طلب رئیس حزب تضامن قرار بود بیاد ویزاش درست نشد. رئیس حزب تضامن قرار بود حزب تضامن. میدونید حزب تضامن چه جریانی است؟ یک حزب تندرو پان عرب در اهوازه. کل خوزستان رو تندروتر از یوسف بنی تورو عربستان مینامه. به خلیج پارس ما میگه خلیج عربی. همین حزب تضامنی که میگه قرار بود بیاد و نیومده بود. ببین کیا قرار بودن تو جلسه شرکت کنن؟ تازه بدتر از اینایی که بودن میخواستن شرکت کنن. بر هر لقمه ها میگن ما عاشق ایرانیم، آی من عشقم ایرانه، پرچم شیر و خورشینم بیشرف گذاشته بیاد. یا حزب همبستگی ویزاش درست نشد. دوستم یاسین اهوازی قرار بود بیاد یاسمین اهوازی یک حرام لقمه ضد ایرانی پانعرب دیگر. تو رو خدا نگاه کن کیا بودن. آقای رضا کلاتو بذار بالاتر، ویزاش درست نشد. آقای رضا طلب سراتونو بکوبید به دیوار. سه چهار مهرداد عزیز از آلمان بود، ویزاش درست نشد. خیلی مشکل این مسئله رو داشتیم، مسئله ویزا. خدای چندش آورتر از نوریزاده سراغ دارید. خب دکتر ناصر بولدهی بود، دکتر حسین بور بود که دکتر حسین بور بولدهی که خودش یه وطن فروشه. دکتر حسین بور میدونی حسین بور کدوم حروم لقمه ایست؟ همون حروم لقمه ایست که سال 2015 اگر اشتباه نکنم سه سال پیش جلسه سکولار دموکرات های این حسن اعتمادی پدر رها اعتمادی و اون نوری علا رو پیچوند بلند شد، اینجوری آهسته آهسته بلند شد رفت حج، اونجا احرام بست، با تلویزیون العربیه مصاحبه کرد، ضد ایران حرف زد، بعدم که نشستش با ماموران استخبارات عربستان عکسش بیرون اومد. برید سرچ کنید رضا حسین بار عربستان، ببینید چند تا عکسش در اومد با ماموران استخبارات عربستان. پولشو دادن اومد. حرام لقمه ای که دومی نداره، نداره ها. پا
هن بلوچ حرام لقمه ای که بدترین حرفای ضد ایرانی رو تا به امروز زده، مأموره میره با استخبارات عربستان میشینه و بلند شد احرام آقای سکولار دموکرات احرام بس رفت مراسم حج مناسک حجشو انجام بده. آقا سکولار دموکرات هم هستن کیا نشسته؟ ببین یک تار موی بچه حزب اللهی، یک تار موی خامنه‌ای، حتی اون خمینی ارتجایی رو من به شما اشکالا نمیدم. اگر بخواید خمینی رو با همه جنایت‌هاش بذاری کنار نام‌هایی که این داره میگه، مثل صدرالاشرافی، مثل رضا حسین بور یا خودش حتی خود نحسش بذاری کنار اینا، خمینی باز از میون اینا سربلند بیرون میاد. اگر بخواییم مقایسه کنیم، مرض دارم مگه من جمهوری اسلامی رو برانداز کنم شماها بیایید حکومت بگیرید؟ یک رفیق و یار من که مغز خر خورده باشم ملت ایران که جمهوری اسلامی رو با شما بخوان تاق بزنن. 40 و اندی ساله منه و همیشه بوده و همینطور دوست عزیزم، برادر بزرگترم، مهندس هوشنگ کردستانی، عضو شورای جبهه ملی. از دکتر شهریار آهی چه بگم؟ بابا شهریار آهی چی نگو، بذار من بگم. هرچند از نظر شخصی ایشون قلبا منو دوست داره، منم از نظر شخصی یه ارادتهایی دارم به خاطر اینکه موقعی که زندان بودم ایشون تلاشهایی برای آزادی من کرده، ولی بحث وطن ببخشید با بحث شخصی متفاوته. من از نظر شخصی به شهریار آهی تا حدودی مدیون هستم، ایشون هم غالبا منو دوست داره، بارها هم تماس داشتیم، ولی از نظر سیاسی ببخش شهریار آهی، آقای آهی من پوزش میخوام، میدونید که شخصا دوستتون دارم، ولی شما ببخشید از نظر سیاسی خائنید و مادرم هم اگر بودی آقای آهی، پدرم هم بودی صورتتون نگاه میکردم گفتم مادرم پدرم دوستت دارم، ولی خائنی آقای آهی، دوستت دارم غالبا، به خدا غالبا دوستتون دارم، ولی خائنید. آقای شهریار آهی با وجودی که من بهشون مدیون هستم، ولی حقیقت دیگه پدر بحث فدرالیسم ایرانه، مأمور اسرائیل، بحث فدرالیسم آقای شهریار آهی به اپوزیسیون کشید. سالها ایشون رئیس دفتر آقای رضا دیبا بود، سالها ایشون رئیس دفتر آقای رضا دیبا بود. همین تخمای لقه حکومت غیر متمرکز و این چرندیاته خطرناک آقای شهریار آهی توی دهن این بچه ناخلف پهلوی ها ترکند، شکست. آقای شهریار آهی هم اونجا بودن، به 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 به، یعنی بگید دیگه ایران رو تیکه تیکه کردید رفت دیگه، پدر فدرالیسم ایران هم اونجا بودن. واقعا I'm proud of him، افتخار میکنم بهش، حضورش هم در اونجا، این دوستان من بودن. به به، چه دوستانی آقای نوری‌زاده، کلاتونو بذارید بالا، از وطن پرستی شماست، دوستان شما استاد و اشرافی ها و شهریار آهی ها و رضا حسین بورا و رئیس حزب تضامن و و و و بودن. دمتون گرم، چقدر تو آدم درستی، چه دوستایی. دکتر محسن سازگار. به به، سازگاران بود دیگه، خیلی باحالید دیگه. و محسن سازگارا چنان بیمار بود، با این همه انقدر به قول خودم بچه ترون لوتی و مرد بود، با کمر خم شده اومد. آخه چقدر این، میگم پولو بذارین رو مرد زنده میکنه برات عربی میرقصه. با این که آقای سازگارا بیمار بود، ولی وقتی که بوی پول شنید با کمر خم شده ایشون اومد. چقدر ایشون مرده، میگفتی نامرده بیشتر بهش میومد. جمشید چالنگی عزیزم حضور داشت، روزنامه‌نگار روش. آقای چالنگی خودتو خیلی خراب کردی بابا. آقای چالنگی جان آگاه، روزنامه‌نگاران دیگری هم بودن، علی جوانمردی هم بگو بود دیگه. روزنامه‌نگارا منظورت علی جوانمردی قالتاقه؟ علی جوانمردی که اخبار کذب، علی جوانمردی داره لقب تو رو میدوزه در بین استخبارات عربستان، فردا به جای تو به این آقای جوانمردی میگن جوانمردی الکذاب.
چون نوریزاده میدید دیگه در استخبارات عربستان نامش نوریال کذابه. اینا اینه که دارم میگن سند ویکیلیکس منتشر کرد، یک برگه از استخبارات عربستان بود در مورد مهاجرانی صحبت کرده بود، به بخش آقای نوریزاده که رسیده بود گفته بود نوریزاده ملقب به نوریال کذاب، ارباباش گفتن بهش خاک بر سر. و از روزنامه های خارجی بودن چند نفر و خب نگفت مأمور CIA و مأمور پنتاگون هم اونجا بودن، نگفت، در حالی که صدای حتی سخنرانی کردن بودن. چیه سخنرانی کردن؟ فیلمش 184-5 نفرم در جمع. اونجای آدم دروغگو، اونجای آدم دروغگو. آقای کوروش کلهر که گفت به زور 120 تن شدید ولی ما هر چقدر شمردیم بالای 70 نفر نشدید. و جالبه بهتون بگم جوانترین کسی که در اون جمع بود یک مورد بود که نزدیک 40 سالش بود و نفر دومی که از همه جوانتر بود سیاوش امانیه بود که ایشون هم 52-53 سالشه. تو جنگ ایران و عراق که شرکت کرده بود این آقای امانیه اون موقع 30 سالش بوده، الان نزدیک بهش 60 سالشه خودش. ما بقیه همه بالای 60 سال بودن. دایناسورهای واقعا چی بهتون بگم هزار ساله بودن. به سنا خوب عکس ها مونده. یکی دیگه از جوان هم این آقای جوان مردی بوده، به جز علی جوان مردی و سیاوش امانیه که زیر 50 سال شد، نه امانیه که بالای 50 ساله، جوان مردی زیر 50 ساله، شما کدوم جوان بینتون بود؟ 70 نفر اونجا بودید به زور، میگه سر 80 نفر اونجای آدم دروغگو حضور داشتن. بی شرف. جلسه با خوبی و آرامی و همه چی داشت پیش میره. خب تأکید من مکرر و مرتب و همینطور دکتر شارق میرسکندری بر این بود که ما یک ایران واحد هستیم. چنان بلایی سرشون آورده بودم از اول جلسه نوریزاده اینا، گفتمان ما روشون سایه انداخته بود. صد بار گفتن ما تجزیه طلب نیستید ولی هستید. ببین آقای نوریزاده، میدونی حکم شما با ما چیست؟ ما اگر احساس میکنیم باید از سپاه پاسداران دفاع کنیم، استدلال میاریم، دفاع میکنیم، سرمونم بالا میگیریم، میگیم از سپاه پاسداران دفاع کردیم. خجالت خودمون نمیکشیم، حداقل خودمون از کاری که میکنیم سرمون بالا میگیریم که 4 تا مخاطبم بتونن پشتمون بیان. مشکل شماها اینه که شما حروم لقمه ها تجزیه طلبید ولی خجالت میکشید بگید، میگید نیستیم. هستید، بالا بری پایین بیاد شماها تجزیه طلبی. نامهایی که اصلا آوردی، تو رو خدا نگو تو رو خدا فردا صدر اشرافی که برمیگرده به شاهنشاه کوروش بزرگ در چارچوب پانتورکیس میگه جنایتکار، ایشون آدم ایران دوستی است. تو رو خدا نگو عبدالله مهتدی که حزبش در هنگام جنگ ایران و عراق گردن گلوی سربازان بیگناه 22 ساله ما رو تو سنگرا میبرید، ایشون دنبال ایران دوستی است. نگو این حرفا رو که بهت میخندن. تو رو خدا نگو این دوست صمیمی رضا حسین بر که میره احرام میمنده بلند میشه میره با تلویزیون العربیه مصاحبه میکنه، حج میره، بعد میشینه با ماموران استخبارات عربستان پول میگیره، این قلبش برای ایران میتپه. نگو اینا، اینا شوخیست برادر من. البته اگه برادرم بودی که ننگم بود. به هر حال یک وقت اینا رو نگیا. ایران یکیست. 12 تا ایران، 8 تا ایران، 14 تا ایران نداری. حرفی میگه ایران یکیست ولی تو عملت. آقا من آقای نوریزاده این دوم خروس رو نگاه کنم یا قسم حضرت عباس، تو عملا تمام دوروریات مثل این آخه شوخی میکنن اینا با ما، تمام اطرافیانش تجزیه طلبن، جلسه تجزیه طلبی برگزار میکنه. آقا بارها در سخنرانیایی که میره پشتش نوشته عربستان، خوزستان رو نوشتن عربستان، همین جریانات پان اهواز، بعد اومدن پرچم های گوناگون رو گذاشتن. آقا هر سال در کنگره حزب تروریستی و تجزیه طلب کمباله شرکت میکنه، بعد میاد جلو دوربین ایران یکیست. آقا من حرفتو گوش کنم جلو دوربین؟ مرد اگه کلاه بردار، کلاه بردار سیاسی یعنی همین دیگه، یا عمل کرده تو ببینم. آقای نوری زده یک ایران ده. هر کسی بخواد در تمامیت ارضی و در وحدت ایران خلل ایجاد بکنه، من یکی حالا
توان تفنگ به دست گرفتن ندارم، ولی با تمام وجودم علیهش میایستم. تو غلط میکنی. اول از همه خود رئیس کسی هستی که در وحدت ملی و یک پارچگی و تمامیت ارضی داری سال هاست خیانت میکنی، سال هاست داری خیانت میکنی، و اگر بتونیم یک دادگاه درست برگزار کنیم 100 بار به جرم خیانت ایران اشد مجازات مخصوص خودته. فیلم میای برای ما؟ عجب هنر. آخه پسر آقای نوری زاده یکی از کسانی است که کارگردانی میکنه برای شرکت های اسرائیلی در هالیوود و فیلم درست میکنه. ایشون تنش خورده به پسرشون. هنرپیشه ای هستید خانوادگی ها. پس ما دنبال یک ایران هستیم. غلط کردی. ایران واحد همبسته. غلط کردی. خب ایرانی که در اون شاهزاده رضا پهلوی و کاک عبدالله مهتدی کرد سنی و یاسین اهوازی عرب خوزستانی ایرانی که به ایرانی بودنش میباله و دکتر جعفر موسوی هاشمی، دکتر حسین بور که برو خدا خاک بر سر ایرانی که شماها باشید، نامایی که داره میاره هر کدومو برید پروفایلاشون رو نگاه کنید فاجعه میباله به رستم فردوسی، دکتر ضیاء صدراشرفی که آمد از کوروش بزرگ و گفت جنایتکار، فیلمشو الان با سند نشون دادم، آمد از چی آقای نوری‌زاده بگید؟ شاهان و شاهنشاهان گفت، از زمین گفت، از پیوست ایرانیان گفت. فریبرز بختیاری که ندای قوم درد کشیده شو آنجا برداشت و... کلاه بردار، فقط یک واژه، کلاه بردار حرفه‌ای سین نوری‌زاده. چطور میتونی آقای نوری‌زاده در این سطح گسترده جلوی دوربین نگاه کنی دروغ بگی؟ خب آره دیگه، آدمی که جلوی دوربین نگاه میکنه میگه بیشتر میخوام، فیلمش در میاد، ککشم نمیگزه، هر کس جای تو بود یه سالی میرفت جلوی دوربین نمیومد، فرداش اومد جلوی دوربین. یعنی همچین فیلمی از هر کس در بیاد یک سالی میره اصلا ناپدید میشه، تا براش یه گل ریزنونی همکاراش را بندازن بگن بیا آقا اشتهام کلینتون که بالاتر نبودی تو، که اشتباه کرد اول رفت ناپدید شد، بعد اومد رسما از هیلاری یک معذرت خواهی کرد، یک گلریزون براش راه انداختن، دوباره اومد وارد صحنه سیاست شد. تو چنین فیلمی ازت در اومد ککت نگزید، معلومه میتونی جلوی دوربین نگاه کنی یه همچین دروغایی بگی، بیشتر میخوام. به ایرانش بالید و بختیاری ها که قربانیان بزرگی چون زندیات دکتر شاپور بختیار، پدر سردار فاتح و دیگر بزرگان ایر رو به ایران تقدیم کردن، سردار اسد و دیگر. البته بگم و سردار اسدی که ایشون داره میگه، عزیزان بختیاری توجه کنن، دوست صمیمی شیخ خزعل بود سردار اسد و علیه رضا شاه و تمامیت ارضی شوربختانه در اون مقطع زمانی کارهایی کرد. درسته در انقلابات انقلاب مشروطه فعالیت‌های تقریبا میتونیم بگیم خوبی داشت، ولی در مورد مسئله خوزستان سردار اسد دوست صمیمی شیخ خزعل بود. آقای نوری زاده، برای من خیلی جالب بود همه کسانی که صحبت کردن، تمامشون، تمام کسانی که اقوام ایرانی رو نمایندگی میکردن، هیچ کدام نمیگه من تنها نماینده مثلا کورت ها هستم، نه اصلا غلط میکنن، میگن ما نماینده اقوام هستیم، کی اینا رو نماینده کرده؟ ولی بخشی از کردها به او اعتماد دارن. خیلی دلم میخواست کاک مصطفی هجری هم اونجا بود. به به، همین مصطفی هجری دیگه جنگ بود دیگه، جنستون جور میشد. کسی که رسما همین سال 2016 اعلام کرد که ما مبارزه مسلحانه را در علیه سربازان بیگناه لب مرز آغاز کردیم، از اون روز تا الان تعدادی از سربازان بیگانه های ما را لب مرز کشتن با تک تیر اندازشون، الان سر گردنه وایستادن و از مردمی که قاچاق میکنن، همون کول برای که اینا اینقدر خودشونو پاره میکنن، همین آقای کاک مصطفی هجری سر گردنه وایستاده، از همین کول برا باج سیبیل میگیره، میگه من کاکم، مال حزب دموکراتم، سیبیل هم کلافته، باج این سیبیل ها رو بده. همین آقای چیز به خدا راست میگم، برید نگاه کنید گزارشاتی که همین شپول عباسی صدای آمریکا، شپول عباسی نامش را بخونه مسخره نمیکنم، نامش شپوله،
شپول عباسی اومد گزارش جای کرد با این دوزده سر گردنه که باج سیبیل میگیرن مصاحبه کرد که از همین پول برا باج سیبیل میگیرن. بعد میگه اون نبود اونجا. بعد همین آقای مصطفی اجری سال 2016، بابا همین دو سال پیشه، حافظه تاریخیمون کجا رفته، عملا اعلام کرد که ما حاضرین با عربستان کار کنیم اگر بهمون پول بده. میگم علنا بابا برید مصاحبهش با بی بی سی گوش کنید. مثلا یک چیز عجیبی بود، من هم شوکه شده بودم. همه پرنسیپای سیاسی رو رد کرده بود مصطفی اجری، اومد جلوی دوربین نگاه کرد که آقا عربستان بیا به ما پول بده. تو رو خدا نگاه کنید، خیلی دلم میخواست دوستان دیگه اینا رو داره میگه، خیلی دلم خواست دوستان دیگه هم بیان، یک جمعتون جمع میشه. همه اینا تو اون جلسه بودن، من میگه ما دنبال ایران واحد و یک پارچه، شاید نتونم از سر دست بگیرم ولی با تمام توانم از یک پارچگی ایران دفاع میکنم. تو غلط میکنی، تو شر نرسان ما را، امیدی به خیر تو نیست آقای نوری‌زاده، شر نرسان. تو سالهاست داری فعالیت امنیتی میکنی علیه کشورمون. دیگر منم اونجا بودن، دلم میخواست دکتر لاجوردی هم بود، به به به، دلم میخواست جمال بزرگزاده همکار عزیزم بود. کسایی و هر کدومشون رو میتونم ساعتها برنامه بسازم. دلم میخواست خیلی های دیگه بودن دیگه. واقعا دلم میخواست 50 تا بودن. امیدوارم در دومین نشست این اجماع صورت بگیره، به خاطر اینکه دومین نشست هم دارید، پس خب دیگه آماده ایم. در اروپا خواهد و ویزای خود مشکلش مشکلی دیگه اینجا نخواهد بود، چون اغلب دوستان مقیم اروپا. همزمان برنامه داشت، مستقیم برنامه ما داشت برای یه جمعی از عزیزانمون در ایران پخش میشه و این برای من جالبه. در جمع اونایی که در ایران برنامه رو میدیدن، خب طرفداران پادشاهی مشروطه، طرفداران جمهوری ملی، طرفداران جمهوری دموکراتیک، طرفداران نظام پارلمانی و نظام ریاستی همه بودن، 53-54 نفر در خانه جمع بودن و مستقیما برنامه رو میدیدن و این کار به لطف آرش عزیزم امکان پذیر شد. از آرش هم سپاسگزارم، بسیار. از نیکاهنگ کوثر هم هم به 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 نیکاهنگ کوثر، اینم نزدیک رضا است، اتفاقا الان یکی از نزدیکان رضا پهلوی. تمام شواهد نشون میده که رضا پهلوی دقیقا این جلسه رو برگزار کرده ولی از ترسش بابت شکست شورای ملی از دور وایساده و خودش حضور فیزیکی نداشته. البته سرش بنده خدا شلوغ بود رضا، چون دقیقا جلسه در زمانی برگزار شده بود که تو همون هول و هوش آقا رضا باید بلند میشدن میرفتن در جشن 100 سالگی تکه پاره شدن اران کشورمون که اران الان شده آذربایجان، جمهوری جعلی آذربایجان. ایشون بعد اونجا میرفتن یه سری قیر توی کمرشون خوش شده بود، یه خود قیر ریز میومدن قیر کمر میومدن میگفتن میخندن. بعد که عکسشون منتشر شده بود، به جای که توضیح بده تو اون جشن چه غلطی میکرده آق رضا، ناراحت بود چرا عکسش منتشر شده. تو رو خدا میبینی در یک مش رضا طلب چی بگم، واقعا افلیج مغزی. میگفتن حالا ایشون با اون عکس انداخته چه اشکالی داره، شاهزاده که نمیدونسته اون کیه. بابا جان حضور فیزیکیش تو اون جلسه زیر سواله. تو رو خدا میبینید حالا الان نیکاهنگ کوثرم توی جلسه بوده. اینا همه نشون میده که قشنگ جلسه زیر نظر خود رضا بوده، که سوتی رو بعد میده خود آقای نوری‌زاده. انقدر تحت فشار قرار گرفته. میبینید مثلا بازی فوتبال ایران و مراکش دیگه، ایران آخر بازی مراکش رو تحت فشار قرار میده که دفاع مراکش سوتی بده و اشتباه کنه به خودشون گل بزنه. چنان ما بچه های تیم رو دست و مخاطبانمون، تک به تکتون و دستتون رو میبوسم، از همه بچه که کارا رو به اشتراک میذارن، همه نام الان بخوام بیانم بعد یه لیست بلند بالا بگم، خودتون دیگه میدونید، همه شما عزیزان با پخش برنامه چنان اینا رو تحت فشار قرار دادید که تو همین برنامه نوری‌زاده آخر سوتی میده که این نشست زیر نظر رضا دیبا بوده، یاوری کرد و یاری و حضورش مغتنم بود. و از یکی از دوستان عزیز که از جوانان و دانشجویان لیبرال ایران بود سپاسگزارم. ولی با جوونی تو این جلسه تو ندیدیم، همه تون دایناسورای 3000 ساله بودید. همه اینا بودن دوستان. خب
اومدیم ما صحبت کردیم هممون در باره اینکه رژیم جهل و جور و فساد، این رژیم با همه کثیف بودنش بخوایم شما رو کنارش بزنیم، آقای نوری‌زاده توی کثیف بودن با فاصله‌ای بین زمین تا آسمان شماها گوی کثیف بودن رو می رو باید از این رژیم. تو رو خدا کی داره در مورد کی صحبت میکنه؟ باید برود. خب و هر بار این رو اشاره میکردیم حضار با اشتیاق تشویق میکرد. اون حضاری که بابا من دیدم که بنده خداها مگه میتونن تشویقم بکنن؟ اینا دوتا دست به هم بزنن میشکنن میریزن دیگه، هر کدوم بالای 90 سال سن داشتن که قربون شکلت برم. خوبه عکساتون رو منتشر کردید، دیدیم دیگه. آمریکایی‌ای که اونجا بودن چه کسانی بودن؟ آمریکایی‌ای که بالاخره گفت، از اول نمیگفت آمریکایی اونجا بود، حالا داره میگه آمریکایی که بودن کیا بودن. بذار من بهت بگم، یکیشون مأمور CIA بود، یکیشون مأمور پنتاگون. ناماشون رو همون شب نوشتم. بودن، بعضن سنشون بالا بود. هم سن شما بودن دیگه قربون شکلت برم. اما جنرال ولیلو که داری صحبتشو میکنی، امروز یکی که بودن بعضن سنشون بالا بود. اما جنرال ولیلو که داری صحبتشو میکنی، امروز یکی از مشاوران ارشد ترامپ ادمینستریشنه و هم همون شد. پس آمریکایی که بودن به قول خودت یکیشون جنرال بوده مشاور آقای ترامپه. دیدید رفتید اونجا بتونید بودجه تعیین کنید، بودجه بگیرید؟ دیدی خودت سوتی دادی آقای نوری‌زاده؟ چی شو آمریکا غلط میکنه به ما حمله کنه اینا؟ اگر آمریکا غلط میکنه به ما حمله کنه آقای نوری‌زاده، یک فرد نظامی آمریکایی که اکنون مشاور نظامی آقای ترامپه در جلسه شما وطن پرستا یه خورده تجزیه تلف فقط یه کوچولو چیکار میکرد آقای نوری‌زاده عزیزم؟ اونجا گفت من میروم و به رئیس جمهوری میگویم که این جمعی که اینجا بودند عاشقان ایرانن، وطنشون رو میخوان آزاد بکنن. اون جنرال گفتش که من میرم به آقای ترامپ میگم که این جمعی که اینجان عاشق ایرانن، میخوان وطنشون رو آزاد کنن. آقای ترامپ از کی تا حالا عاشق ایرانیا شده به عنوان رئیس جمهور آمریکا؟ آقای ترامپ که از روز اول که اومد روی کار گفت من یک میهن پرست آمریکایی ام، هر کاری میکنم برای آمریکا. از کی تا حالا منافع آقای ترامپ و آمریکا این گونه ایجاب میکنه که عشق به ایران داشته باشن، عاشق این موی مشکی ما شدن؟ حالا من که اونجا نبودم عاشق موی مشکی من بشن، عاشق شکم های گنده و قیافه های وزقی شما شدن آقای نوری‌زاده. خیلی باحالی دا خودش، ببین چه جوری داره سوتی میده، داری میگه چه غلطی کردن اونجا. خب و ما باید ازشون حمایت کنیم. جنرال سیکورت بود بعد جنرال سیکورت، حالا ببینیم سیکورت چی گفته. دی که مجاهدین خلق دو تا از افسرانشو به قتل رسوندن و این رو تأکید میکنه همه جا. آدم هایی که بودن با نگاه و دیدی که داشتن، دلبستگی که به ایران داشتن، نماد جنگ نبودن. دوست جنرال نظامی تو اونجا بودن، خارجی بودن، آمریکایی بودن. من میگه آدمایی که اونجا نشسته بودن دیدگاه جنگ نداشتن. عجب مردک، شوخی میکنه با ما، واقعا شوخی میکنه. تو آقای نوری‌زاده واقعا فکر میکنی اینایی که میگی مثلا مخاطب، من نمیدونم واقعا مخاطبات انقدر بیشعورن قبول میکنن؟ نماد تغییر بودن، نماد تحول و دگرگونی بودن و سخن گفتن. حرفاشون هم خواهید شد، همشون، همه ی حرفا رو خواهید شد. ما هیچ حرف ناگفته ای نداریم. عجب، شما اگه حرف ناگفته ای ندارید رسما بگی من تجزیه طلب بی شرفی ام که دنبال حمله نظامی آمریکا به ایرانم. اینقدر نمیپوچی لقمه رو، چرا اینقدر دور سرت میچرخونی؟ سرمون گیج رفت آقای نوری‌زاده. ولی شماها دارید یواش یواش قپ خیال، اینم راست داره میگه، میگه حرفی دیگه ما نداریم که میخواد پنهان باشه، دیگه حرفی نمونده پنهان کنید. شماها قپ خیانت دیگه شکستید آقای نوری‌زاده. همه رو میشنوید. موقعی که آقای دکتر عبدیان نوبتشون شد، دکتر کریم عبدیان از بنیانگذاران
حزب همبستگی دموکراتیک اهواز، انسانی است که دیر سالی از عمرش رو در حزب آمریکا بوده. دموکراتیک اهواز، اصلا شما یه نام ایران میشنوید، اهواز کردستان. آقا جان پس شما قومگرایید، شما یک مش آشغال قومگرایید. کارمند ارشد وزارت دفاع آمریکا بوده و الان دوران بازنشستگیش. کارمند وزارت دفاع آمریکا بوده و الان دوران باز. این آقای عبدیان که مال حزب دموکراتیک اهوازه، کارمند دفاع آمریکا بوده. دمتون گرم، واقعا چه پروفایل های درخشانی، چه کارنامه هایی، چه کسانی میخوان کشور ما رو از دست آخوندا نجات بدن. دمتون گرم آقای نوری‌زاده. بازنشستگیش. رئیس حزبشون اگر می اومد تو همین یروبی که صحبت کردی ما نتیجه گرفتیم، تو وطن پرستی، من امید دانا خائنم واقعا. من خب طبیعیست ایشون سخن میگفت، در غیابش آقای دکتر عبدیان سخن گفت. آقای دکتر عبدیان دیر سالیست من میشناسمش، در کنفرانس لندن ما هم حضور داشت. بله بله، لندن هم بودن تو اون جلسه که دو ماه پیش برگزار. بله خب، بسیار از دردهایی که عربهای ایران کشیدن متأثره. گاهی اوقات این تأثر فقط دردها رو فقط یه قشر خاص کشیدن. من بچه تهران که گشت ارشاد منو نگرفته که، نه نه، من بچه تهران که یه دوتا دربند رفتم چهار تا این جوجه بسیجی ها نیمارن که اذیتم کنن. من بچه تهران رو برای تحقیر بارها نبردن توی کلانترین موها معطر بزنن. من بچه تهران که تو مدرسه به خاطر که یه فرق وسط باز کرده بودم، ناظم مدرسه توی صف صبحگاهی تحقیر نکرده که، نه. فقط این تجزیه طلبان پان عرب توی خوزستان مورد اذیت و آزار شدن، فقط اینا بودن. برای همه اینا فقط باید میان جدا بازی کنن، جدا سازی کنن و اینگونه صحبت کنن. دور غلبه میکنه بر کلام و واژه هاش، تند میشه. و چون یک دفعه راجع دربارش موضع تند گرفته شد، از کوره در رفت. من خیلی باش حرف زدم، خیلی باش حرف زده آقای عبدیان. آروم آروم، یه لفه نگو، همه بهشون فشار میان. جمع ایرانی رو باید قورباغه پس کنی. الان به ایرانی بگی تجزیه میخوایم بکنیم، بابا خب معلومه اینا رگ گردنشون کلفت میشه. آقای عبدیان بیا من به یه چیزی بگم، ببین قورباغه پسشون کنیم. آروم آروم بهشون بگیم، یک دفعه نگو تجزیه طلب. قورباغه پس که عزیزان میدونن چیه. قورباغه رو وقتی که توی چین میخوان بپزن بخورن، قورباغه زنده رو وقتی که بندازن تو آب از آب جوش میپره، برای همین تو آب سرد میذارن، قورباغه همونجا میمونه و زیر شعله رو روشن میکنن، آروم آروم آب گرم میکنن و قورباغه نمیفهمه. و زمانی که قورباغه میفهمه آب جوشه میخواد بپره، بخش های زیادی از عضلات پاش و دستش که با اون میتونه بپره پخته شده، دیگه کاری ازش بر نمیاد. اینا دارن ما رو قورباغه پس میکنن. واقعا آیا عبدیان منتها سوتی داد، عمر یک مقدار تون رفت، به انگلیسی هم سخنرانی کرد، گفت آره ما میخوایم فلان کنیم، تجزیه کنیم، دیگه رای گردن چهار تا از این پیرپاتالای رضا طلب اونجا کلوف شد. خب من حتی اونجا دستشو کشیدم، دستشو کشیدم نگو یک دفعه قورباغه پزه که ادامه نده، چون عصبانی شده بود. این چیزا در جلسات پیش میاد. در جلسه سخنرانی من در آلمان مجاهدین خلق آدم فرستادن سر و صورت منو با مشت و با بادکنک های پر از رنگ زدن، بینی منو شکوندن. دم بچه های مجاهد، اولین بار از مجاهدین بذارید من بگم دمتون گرم، سر این مورد خیلی باحالید. تمام چشم و گوش بالاخره این مجاهدین یه کار درست کردن، گرفتن یا حسابی کتک زدن. دم بچه های مجاهدین گرم. گوش و دماغ و گوش هم همه پر از رنگ بود و فیروز گوران عزیزم خودش رو انداخت رو من که منو محافظت بکنه. خود فیروزی که دفلک لاغر و باریک است، برادر همسرش چقدر رنگ. فرزندان برادر همسرش تا بامداد اینا نشسته بودن عشق می‌ریختن. بچه های جوون از این حالتی که بر من رفته بود،
یه خورده بگذره خودش رو میذاره جایگاه حسین، همین امام حسین امام سوم شیعیان، شروع میکنه مکی سرایی، آی نوری زاده رو گرفتن نگونه زدن. در این سخنرانی مردم اعتراض کردن، تنی چند اعتراض کرد. آقای دکتر عبدیان هم عصبانی شد و که همه رو خواهید دید، تمام اینا رو خواهید دید. من بلا فاصله بعد از سخنان آقای دکتر عبدیان آمدم و به فارسی و به انگلیسی گفتم There is only one ایران، فقط یک ایران هست، فقط یک ایران. از دوستات معلومه چقدر به این حرفت اعتقاد داری، کلاه بردار. زبان فارسی زبان ملی ماست، زبان یگانگی ماست. خب اما زبان ملی ماست. اما که عمر یعنی الان حروم لقمه میخواد یه چیزی بگه، حالا این اماش ببینیم چیه. اما حداقل یاد گرفتم تو طول زندگیم، 37 سال تو انگلیس زندگی کردم، یاد گرفتم، قبلش هم باز 4 سال اینجا بودم، که زبان ولز که یه بخشی از انگلیسه و زبان مرده ایست، اصلا داره میره، حفظش کردن. ولزی که انگلیس اومده استعمارش کرده رو تو داری در مورد همون قومیتایی که میگی در ایران که بخش جدا ناپذیری از ایران در طول تاریخ بودن مقایسه میکنی؟ اصلا انگلیس غلط کرده ولز رو همچنان استعمار کرده، اسکاتلند و ولز و ایرلند اینا برای انگلیس نیست، اینا ملت حقیقی هن، ملت های جدا از انگلیس هن. انگلیس اینا رو استعمار کرده بی شرف. چرا آخه تو اینو نمیفهمی؟ تو مدرسه شونم چه مثال هایی اینا میزن، مثال هاشون منو کشته. ولز داره با مردم کردستان و آذربایجان ما مقایسه میکنه، مگه ما رفتیم آذربایجان و کردستان رو در طول تاریخ به زور از آن خودمون کردی؟ بابا اصل ایرانی ها مردم آذربایجان و کردستان هم. اصل ایرانی ها نظران روایت داریم که اصلا زرتشت مال آذربایجان، کردستان مردم کردستان توی لشکر فریدون شاه بودن علی ضحاک. تاریخ کجای تاریخ ما آذربایجان و کردستان از ما جدا بودن که تو مثال ولز رو میزنی؟ آخه درس میدن همینطور گیلیک رو، هیچ ضرری هم به زبان انگلیسی نزده، بلکه بر قناش افزوده. شما فکر کنید تمام اون فولکلور یاران در اینستاگرام قطع میشین فوراً بیاید داخل، آذربایجان و کردستان و خوزستان و بلوچستان و بختیاری و قشقایی و بویرحمدیان، از قشقایی هم بانوی نازنین اونجا بود، همه این فولکلور، ادبیات، فرهنگ، نقش قالی، نقش سرامیک، اینا همه ایرانه. همه میگیم ایرانی، گبه رو که میبریم میگیم گبه قشقایی ایران، قالیچه که ترکمن میبافه میگیم ترکمن ایران، چون قالیچه با ترکمن. اینا چه ربطی به زبان نره آقای نوریزاده؟ ترکمن ترکمنستان فرق میکنه با قالیچه. تبریز، قالی تبریز که میگیم تبریز ایران، بیجار ایران، قروه ایران، سنندج ایران، دهلوران ایران، لرستان ایران، از لرها هم داشتیم. بعد این مجموعه زیبا، این لاف، چه مجموعه زیبایی شما اونجا بودید از تجزیه طلبان به چلتکه. ما بیایم بگیم نه، اون گوشه اون لاف که داره به زبان کردی حرف میزنه حق نداره به این زبان حرف بزنه. ببین چرا شماها واقعا شماها بچه های پدر مادرتون نیستید؟ در طول تاریخمون در دوران به ویژه محمد رضا شاه، رضا شاه و الان جمهوری اسلامی کی اومدن به مردم کردستان و آذربایجان بگن شما حق ندارید به زبان کردی و آذری؟ یا اصلا مردم آذربایجان که شوربختانه زبان بیگانه ترکی رو دارن، کی گفتن به این زبان ها حق ندارید حرف بزنید؟ مردم کردستان که دارن به زبان کردی حرف میزنن، مردم آذربایجان هم دارن به زبان بیگانه ترکی صحبت میکنن، که کی این حرف کی گفته آقای نوریزاده؟ مگه دغدغه ما ایناست؟
کی این دغدغه به وجود اومده، کجا این بحث شده. اتفاقا طبق قوانین اروپا میگوید همه این قوانین مستقیم اروپا است، اتحادیه اروپا است، دارم براتون میخونم که در سوئد چون خانم من معلم هست و اجرا داره میشه، میگوید همه موظف هستن به زبان اول کشور مسلط باشن و اونو فرا بگیرن در مدارس برای اینکه فرصت شغلی مساوی در کل جغرافیای آن کشور داشته باشن. اینکه رضا شاه اومد مجبور کرد مردم آذربایجان و کردستان و خوزستان و اینکه بچه هاشون رو بفرستن و دروس فارسی بخونن و دستور داد به دولتش رضا شاه، اینو ما مدیون رضا شاه بزرگیم، روانشون شاد، که رضا شاه دستور داد تمام دروس باید به زبان پارسی باشه، به خاطر این بود که مردم آذربایجان، کردستان، خوزستان، بلوچستان همه جا فرصت شغلی مساوی با کل جغرافیای ایران داشته باشن. حال شما حرام لقمگان ما رو میخواید ببرید به یک عقب افتادگی قومی قبیله‌ای؟ خجالت نمیکشی آقای نوریزاده؟ کی جلوی زبان کردی رو گرفته؟ بحث بر سر این است، حرام لقمگانی که تو باهاشون دوستید، چون مصطفی هجری، چون عبدالله مهتدی یا اون بیشرفه واقعا خائن، همچون صدرالاشرافی که شاهنشاه کوروش ما رو جانی میدونه، اینا میگویند که ما باید دروس را در مدارس به زبان کردی و ترکی بخونیم. غلط کردن، بحثشون حتی آموزش زبان مادری نیست. آموزش زبان مادری یعنی این که شما در کنار دروس فیزیک و ریاضی و شیمی که به فارسی میخونی یک کلاسی داشته باشی همانند کلاس زبان انگلیسی و عربی و اونجا زبان ترکی آذری رو بخونی. حالا این پان عربای بیشرف که میگن آقا زبان مادری، آموزش زبان مادریشون که اصلا وجود داره. ما تو تهران هم که زندگی میکردیم یکی از دروسمون زبان عربی بود، مگه نبود عزیزان؟ یکی از دروس ما زبان عربی بود. حتی اینا بحثشون آموزش زبان مادری نیست. این بیشرف ها میگوین آموزش به زبان مادری. این به خیلی مهمه. وقتی به بیاد توی کار یعنی این که من شیمی و ریاضی و فیزیک رو به زبان کردی و ترکی بخونم، که حالا هرچند این زبانهای کردی و ترکی توان اینو ندارن که شیمی و فیزیک رو بخوان درس بدن، اینو من با آگاهی کامل بهتون میگم، و میگن که تازه بهتون حل میدیم، شاید، یعنی قدم بعدیشون اینه، بعضیاشون هم سوتی دارن گفتن شاید یک دروسی بذاریم در کنار زبان انگلیسی و عربی و اینا به نام دروس زبان پارسی، در کنار تمام دروسی که ما به زبان کردی میخونیم، حالا میگه بچه های ما همینجوری شوخی شوخی یه زبان فارسی هم بخونن. یعنی چنین بیشرف هایی هستن اینا. بعد این برمیگرده میگه که چه اشکالی داره فلان کنیم و اینا. خب ببینید، زمان شاه فقید هر چی هم میگن حالا این کارو کردن اون کارو کردن، میرفتیم کردستان مردم کردی حرف میزدن. مگه الان کردی حرف نمیزنن؟ الان که حتی جمهوری اسلامی بهشون رسانه داده، یعنی یک تلویزیونی وجود داره به نام تلویزیون استان کردستان و به زبان کردی تکلم میکنن. آقای نوریزاده چرا اینقدر تو بیشرفی؟ چرا من باید بیام اینجوری حالتو بگیرم؟ میگه زمان شاه میرفتیم کردستان مردم به زبان کردی حرف میزنن، مگه الان حرف نمیزنن؟ عقید، هر چی هم میگن حالا این کارو کردن اون کارو کردن، میرفتیم کردستان مردم کردی حرف میزدن، روزنامه کردی هم داشت. الان مگه ندارن؟ اتفاقا درگیری من با جمهوری اسلامی یکیش همینجاست. الان هم اینا رسانه کردی دارن، هم روزنامه های کردیشون زیاد شده. درگیری من با حکومت اینه که جلوشو بگیر. اتفاقا دعوای من با جمهوری اسلامی اینه که جلوشو بگیر. اتفاقا جمهوری اسلامی چون اهمیت به این قضایا نمیده، شوربختانه الان ما چندین روزنامه به زبان کردی و رسانه کردی حتی داریم. الان که بازتر شده فضا تو این زمینه، که اتفاقا نظر من به عنوان یک ملی‌گرا و ناسیونالیست ملی خطرناکه. ناسیونالیسم قومی سمه برای جامعه.
تو خوزستان همینطور. بچه‌م خاورمیانه میگه عربی نبود. آخه بی‌شرف. الان این حکومت که خودش اصلا تمام مدده‌هاش دارن دیگه یواش یواش به زبان عربی مدده‌ای میکنن که. آخه چون دیگه خوزستان دیگه این پان عربای خوزستان دیگه چی میگن؟ دیگه عربی رو که این حکومت بد جور کرده توی پاچه این ملت که اونا دیگه چی میگن؟ اطلاعات مگه مجله عربی بیرون نمیداد؟ داشت خوزستان رادیو تلویزیونش چندین ساعت به زبان عربی داشت. مگه الان نیست آقای نوریزاده؟ الان هم تلویزیون استانی خوزستان داریم به عربی هم. بابا اصلا تمام برنامه‌های حکومت که اصلا چی بگم واقعا، اصلا یه شبکه بود به نام شبکه سحر به عربی حرف میزنه. بابا آخه دهنتو ببند نوریزاده، اینقدر دروغ نگو. در کردستان به زبان کردی، در آذربایجان به زبان ترکی، الان هم شوربختانه هست دیگه. حرف حسابتون چیه؟ بیشتر میخوای تو؟ تو همیشه بیشتر میخوای، تو بیشتر میخوای. ما داشتیم، اون کمه، من بیشتر میخوام. تو رو خدا اون کمه به من بیشتر بده، تو بیشتر میخوای. زبانهای مختلف، بلوچستان به زبان بلوچی. خب مگه الان نیست؟ الان تلویزیون بلوچستان هم به زبان بلوچی حرف میزنه. هیچ کدوم اینا به وحدت ملی ما لطمه نزن، حرمت بگذاریم. رژیم جمهوری اسلامی انکار میکنه. بابا خفه شو، دروغ نگو، دروغ نگو. همه اینا الان رسانه دارن، آخوندا انکار میکنن، خودشون همه مال شهرستان و مال جای مختلف ایران، بین خودشون هم حرف میزنن، اما یک فرزند آذربایجان رو میگن نباید یاد بگیره تو مدرسه ترکی. اون ترکی رو که یاد میگیره از مادر و پدر، اما بگیریم ترکی علمی هم یاد بگیره. ترکی علمی ترکی بیشرفیه. اولا همه اینا که خب رسانه دارن، روزنامه دارن، به ترکی هم دارن صحبت میکنن، به ترکی هم روزنامه و رسانه هاشون هست. دعوا سر اینه که ما میخوایم فیزیک و شیمی و اینا رو هم به ترکی بخونیم که غلط کردید. همینایی هم که تا الان حکومت اجازه داده، چه در دوران شاه چه در دوران اینا، باهاشون ما کار ملی خواهیم که این حکومت رو مجبور میکنیم. همینم هم بگیره ازتون، همینم هم باید گرفته بشه. ایران باید یک پارچه فقط زبان پارسی صحبت کنه، چون همین بحثا گسلهایی است که میخوای پدر این مملکت رو در بیاری. هر عقب افتاده ای هم که میخواد در برابر این سخنان استاد کسروی وایسه جلوش وای میسیم. میبینید دیگه چجوری دارن گسل ایجاد میکنن؟ آقا جان من یک پرسش دارم، این که کشور ما یک پارچه یک زبان صحبت کنه، این عقب افتادگی است اینکه ما 50 تا زبان داشته باشیم تو اون کشور؟ چقدر مشکل ایجاد میشه 50 تا زبان باشه؟ بعضی هم نه قشنگی همینه 50. خب میبینیم که درد سراف والا در آینده هم درد سرای بیشتر گسلایی است که دارن پدر ما رو در میارن. برمیگردن بعد اگر میدونی حرف اینا اگر یک روزی پیاده بشه یعنی چی؟ یعنی این که ما بعد از 3 نسل حداقل بعد از 90 الی 100 سال عملا ما در یک جغرافیایی به نام ایران حرف همدیگر رو نمیفهمیم. اگر من از گیلان برم کردستان نمیفهمیم داریم چی میگیم، چون بچه های کردستان تمام دروس خودشون رو به زبان کردی خوندن، منم تمام دروسم رو از ریاضی و فیزیک و شیمی رو به زبان گیلکی خوندم. ما میتونیم حرف همدیگر رو دیگه بفهمیم؟ این بیشرف ها اینقدر که دارن روی بحث زبان قومی کار میکنن به خاطر اینه که عملا، یعنی یکی از دلایلی که ما میتونیم ملتمون رو حفظ کنیم زبانه. به خدا رفتم سن پترزبورگ، اشکم در اومده بود. جا به جای سن پترزبورگ ازبک‌های پارسی زبان، تاجیک‌های پارسی زبان، همچنان اینا درست کشورشون از ما جدا شده ولی چون به زبان پارسی صحبت میکنن همچنان وصلن به مام وطن ایران. ولی وقتی آقای نوریزاده ها اینقدر تخصصی دارن کار میکنن که مردم کردستان به زبان کردی درس بخونن، مردم آذربایجان به زبان ترکی درس بخونن، عملا کمتر از 100 سال کردستان و آذربایجان نیازی نیست حتی رفراندوم بزنیم جداشن از ما. عملا دیگه جدا شدن، عملا دیگه جز کشور ایران نیستن. به مانند اواخر قاجار، اواخر قاجار ما روی کاغذ ایران بودیم، عملا دیگه ایرانی وجود نداشت.
مثلا عملا حتی زبان، عملا مردم آذربایجان پارسی نمیدونستن و این کار بزرگ، دستاورد بزرگ رضا شاه بود که مجبور کرد تمام اقوامو به زبان پارسی صحبت کنن. حال ما در آینده این بحث اقوام و قومیت رو تمامش میکنیم، کلی از مردم گیلان رو میاریم کردستان، میگیم اونجا برید خونه داشته باشید، کردها رو میاریم مشهد، خراسان، خراسانی ها رو میبریم خوزستان، خوزستانی ها رو میاریم مازندران، مازندرانی ها رو میبریم بلوچستان، همه رو اینجوری جا به جا، چون همه ایرانی. چنان برنامه میچینیم عین رضا شاه، چون محمد رضا، این برنامه محمد رضا شاه فقید هم بود. محمد رضا شاه اومد گفت او شما داستان های پانکردیسم رو میخواید اونجا خیلی قوی کنید، اومد کلی از کردا رو آورد توی خراسان. بحث قومیت رو از بین ببریم تو ایران، بهش میگن یکسان سازی. میخواد قوم بازی را بندازی، چنین برنامه میذاریم با نام یکسان سازی. برنامه یکسان سازی استاد کسروی رو که رضا شاه و محمد رضا شاه به طرق مختلف دنبال کردن و پی خواهیم گرفت. عزیزانی که برنامه منو نگاه میکنید، از همینجا اعلام میکنم نترسید از این گفتمان. یکسان سازی قومی رو آغاز خواهیم کرد. یکسان سازی باعث میشه همه بشن ایران و بعد از این یکسان سازی به دنبال مردم و همتباران تاجیک و ازبکستان و همه اینا خواهیم رفت. یکسان سازی رو انجام میدیم و دوباره ایران بزرگ رو تشکیل میدیم. اجازه نمیدیم در جغرافیای فعلی ایران برای ما 100 تا زبون درست کنن. چنان بلایی سرتون میاریم آقای نوری زاده. اون کسی که دارم بحث قوم سازی رو میندازم، گفتم من هنوز برنامه‌هامو رو نکردم، مونده 4 ساله دارم برنامه سازی میکنم، پایه ها رو دارم میچینم. فعلا پایه، شما وقتی میخوای یه خونه رو بسازی اول پیش رو درست میکنی، سیر ساختار رو درست میکنی، بعد آجر میچینی میری بالا. من فعلا تو این 4 سال دارم زیر ساختار رو درست میکنم. در آینده وارد فاز جدیدتری خواهیم شد و با گفتمان یکسانسازی قومی تمام این بحثای تجزیه طلبی شما رو مسکوت میکنیم. حالا خواهید دید خوب شده که حسابی گوشی دست ما دادید. او بر غنای زبان فارسی خواهد افزود، چون زبان یگانه ماست. این زبانی است که ما چند ساله، چند قرنه داریم با این زبان اشتراکات خودمون رو با هم شیر میکنیم. این قوم این چیزه چیکار داره میکنه؟ قورباغه پز میکنه. حرفشو زد، حالا قورباغه پز. زبان پارسی زبان ملی ما، چند هزار ساله ما، چند صد ساله ما این زبان رو داریم، اینا رو ما میدونیم. پس اون حرفا چیه؟ دروغات چیه؟ به قول من کارسلای مهتدی بارها من اینو گفتم، به همون اندازه از خواندن شاهنامه غرق غرور میشه که بنده بخونم یا شما یزدی، تهرانی، کاشی، یا اصفهانی یا شیرازی. برای اونم این ما فقط یک زبان، فقط یک زبان مادری داریم در کشورمون، اونم زبان پارسی است. اینهایی که میگن زبان مادری منظورشون زبان قبیله است. قبیله گرایی در کشور ما تموم شده آقای نوری زاده. میدونی کی تموم شده؟ اینو به رفقات بگو. زمانی که سردار سپه اومد، از زمانی که این کشور به خودش رضا شاه دید، زبان قبیله‌ای تموم شد. دوران قبیله گرایی شیخ خزرلا تموم شد. اجازه نمیدیم ایران برگرده به دوران قاجار. اجازه نمیدیم ایران رو برگردید به دوران قبیله‌ای، دور یه آتش دست همدیگر رو بگیرید اونجوری زننده برقصید بعد نامشو بذارید رقص زیبای قومی. نه، همه اینا رو جمعش خواهیم کرد، یکسانسازی ملی را میندازیم. با یکسانسازی ملی به مانند یک آب پرفشار تمام شما زباله ها رو میشوریم و کشورمون رو تمیز میکنیم. حالا خواهید دید یک گوشه ای از هر جا دیدید کسی گفت زبان مادری، منظورشون زبان قبیله ایست. ما در ایران فقط یک زبان میشناسیم، به عنوان یک کسی که گیلانی هم و به عنوان کسی که همسرم آذریست و اونجا به ترکی صحبت میکنن. ما در ایران فقط یک زبان میشناسیم، به عنوان کسی که دارم اینو میگم که حداقل از این تقسیم بندی های قومی برای دو تا قوم هستم، فقط زبان پارسی رو میشناسیم.
ما در ایران دیگه زبانی به نام زبان گیلکی و ترکی اول از همه از خودم شروع کردم نمیشناسیم. فقط یک زبان، زبان پارسی. دوران زبانهای قبیله‌ای تمام شد دیگه و اینو ما کلید میزنیم. غلط کرده حسن روحانی براتون فرهنگستان ادب ترکی بخواد را بندازه. ما در ایران فقط یک فرهنگستان میشناسیم، فرهنگستان زبان پارسی. اجازه نمیدیم دستاورد بزرگ خدای سخن پارسی فردوسی بزرگ رو شماها بخوای تخریب کنید. ماها فرزندان فردوسی هستیم، پشت شاهنامه بزرگ فردوسی که زحمت کشید، تمام شهنشهنامه های کوچک و 30 سال خون و دل خورد که این شهنشهنامه های کوچک را تبدیل به شاهنامه بزرگ بکنه. اجازه نمیدیم شاهنامه بزرگ ما را شما بخواید با زبانهای قبیله‌ای تخریب کنید. دوران زبانهای قبیله‌ای تموم شد. ما ادامه دهندگان راه استاد احمد کسروی هستیم. دمار از روزگارتون در میاریم، بیچارتون میکنیم آقای نوری‌زاده. یکسانسازی قومی را آغاز میکنیم. اجازه نمیدیم این بحثای قومگرایی یا قبیله‌ای در کشورمون پا بگیره. حالا خواهید دید. حرفامو من براتون اینجا بگذارم، بیشرف بخش فارسیشو میگذارم و بعد در طول کلی مطالب همه اینها رو دوباره خواهید چنید. ولی این قسمتی است که من بعد از حرف یک جنرال آمریکایی عنوان کردم. میبینیم برای اینکه با سوء تفاهم اینجا پیش نیاد، I will say it in English، ما با رژیم جمهوری اسلامی به دست فرزندان ایران انجام خواهد گرفت و تو سال کار بعد ایف نور دل هم ندادیم نداره بیه. بعد من اشتن رو شروع کردم. همیشه از 16-17 سالگی که نوشتن رو شروع کردم تا امروز، من عدنان قریفی رو یک ایرانی واقعی میدونم. غلط کرد. عدنان عرب ایرانیه، ایشون یک عرب ضد ایرانیه. هر چیز ضد ایرانیه این ایرانی میدونه. اون وقت که ماها ایرانیان اصیل هستیم، داریم جونمونه بر این کشور میدیم، ماها رو ضد ایرانی میدونه. عجب بابا. تک تک بچه های خوزستان، خیلی هاشون رو میشناسم، تک تکشون رو ایرانیان وطن پرست میدونن. آره وطن پرستی، تعریف تو از وطن پرستی ما رو کشته. بیشتر میخوام عرب بختیاری، هر کدوم از توایف دیگرم اونجا باشه، اینا رفتن جلو صدام، بچه هاشون کشته شدن، خونه هاشون از هم پاشیده شد، نخل هاشون نابود شد. شلوغ نکن، شلوغ نکن. اولا بخشی از این قبیله های عرب رفتن پشت صدام. سر داستان اون چهارشنبه سیاه خوزستان که البته من اونو به عنوان چهارشنبه سپید خوزستان میدونم، روزی که تیمسار جهان، تیمسار مدنی و محمد جهان‌آرا زدن لطپار کردن این جریانات قومگرای قبیله‌ای عرب و در اونجا که اینها همشون مزدوران حزب بعث عراق بودن، چهارشنبه سپید میشه. پس از اون چقدر بمب‌گذاری کردن همین خائنین. البته بخش گسترده از عرب‌های خوزستان، حتی عرب زبانان خوزستان، ما عرب خوزستان نداریم که، تعداد خیلی اندکی هست. عرب زبانان خوزستان پشت ایران بودن، همین الان هم هستن. ولی اون بخش اقلیتی که با تو دوستن، اینا همه پشت حزب بعث بودن. اسنادش هم هستا. خرم شهرشون هنوز خونین شهره. ما با وقتی نگاه میکنی، کردها همینطور، آذربایجانی همینطور. در مشروطه چه کردن؟ من به پس کردایی که داری میگی رو درست داری میگی. خیلی از کردها بزرگترین قربانیان جنگ ایران عراق بودن، ولی مشخصا دوستای تو آقای عبدالله مهتدی پشت حزب بعث بودن و گلوی مردم ایران رو میبریدن. اینا رو تاریخ فراموش نمیکنه. میگم روزی میرسه که انتقام تاریخی از شماها بگیریم. عبدالله مهتدی همیشه میگم اگر در مشروطه تبریز پایگاه شد، الان باید سنندج بشه، چون شما دست باستری داری. آره دست باستری داری، اسلحه بیشتری داری برای قتل عام فرزندان پاک این سرزمین که میان اونجا مردمانن 22 سالشونه. و شما آقای مهتدی ها، شما ها دستتون باستری که گلوی این فرزندان ایران رو ببرید. منتظر باشید، روزگاری این فرزندان ایران هستن که گلوی شما رو خواهند برید.
به خاطر کردستان عراق. و اونا همیشه گفتن توی دفتر من رازیست، ولی الان بهتون میگم. این همون گل به خودیه، گفت توی دفتر من رازیست که الان بهتون میگم. این همون گل به خودیست که تیم ملی فوتبال ما مراکش رو تحت فشار قرار داد، مدافعشون زد تو گل خودشون. چنان بچه تیم رو دست این نوریزاده ها رو تحت فشار قرار دادن که الان یک گل به خودی میزنیم. عالی، بگو. در دفتر من خب کاک عبدالله مهتدی، کاک مصطفی هجری. تو دفتر من کاک عبدالله مهتدی، کاک مصطفی هجری، خب، و شاهزاده رضا پهلوی گفتگو کرد. به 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 به، کاک عبدالله مهتدی، کاک مصطفی هجری و شاهزاده رضا پهلوی توی دفتر چه عتیقه ای گفتگو کردم. سال هاست من دارم میگم رضا پهلوی با این دو حزب ارتباط ارگانیک داره. چقدر این رضا طلبای حرام لقمه زنازاده به من فوش دادن. هر آنچه که لایق خودشون و خانوادهشون بود نثار من کردن. این زیر بطه به عمل آمده ها چقدر به من توهین کردن. شنیدی چی گفت؟ و راست داره میگم، اگه دروغ میگه آقای رضا پهلوی بیا تکذیب کنه. داره راست میگه، ما همه اینا رو خبر داشتیم. از بگم من خیلی وقت اینو خبر دارم. اگر نیومدم این شکلی بیان کنم چون سند نداشتم. سند داد، حرف خود نوریزاده سنده. یه بار دیگه گوش کنید. اون میگم در دفتر من میشه گفتم توی دفتر من رازیست، ولی الان میگم در دفتر من کاک عبدالله مهتدی، کاک مصطفی هجری و شاهزاده رضا پهلوی گفتگو کردن. اینو براتون بگم چقدر زیباست. بگو زیبا. که گفتن شاهزاده شما بیا به کردستان، ما میبریم تا بانه پشت سرت به بانه خوش آمدید رو مردم ببین. خب شرطشون چی بوده؟ اون شرطن هم بگو و پیام بده ببین چه اتفاقی خواهد. خب ولی شرط، البته مسائل امنیتی و سکیوریتی غیره اجازه نمیداد شاهزاده بره، ولی این سعه صدری که او پیدا کرده، این حرفی که او راجع به حکومت غیر متمرکز میزنه، هم مصاحبه اخیر ایشون با دوست و همکار قدیم هم مهدی فلاحتی که بهش امروز میرسم، خب خیلی روشن خط و خطوط رو گوشاشون رو باز کنن هوادانان رضا دیبا. گوش، من چون عاشق پهلوی هستم به این میگم دیبا، گوشاتون رو باز کنید. مشخص میکنی دوران آن که تو همه قدرت در دست یک فرد بشون گذشته نماد پادشاهی مشروطه. خب خودش میگوید ما هیچ دوره ای نبوده که همه قدرت دست یک فرد باشه. حتی در دوران پس از کودتای مصدق علی شاه هم و پس از رستاخیز 28 مرداد هم اینگونه نبود همه قدرت دست محمد رضا شاه باشه. این یک دروغ تاریخی است، ما در تاریخمون نداشتیم. حتی خسرو پرویزش که دیگه نام اسب شبدیز بود و این اسبش اصلا یک شخصیتی پیدا کرد تو تاریخ، انقدر یعنی آدم مهمی بوده خسرو پرویز، هم اینگونه نبود تمام اختیارات دستش باشه. انجمن مهستان اومدن اینو گذاشتن کنار، پسر شیرویه رو گذاشتن. یک تو دروغ تاریخی است که میگن شاهان ایران همه قدرت دستشون بوده. همیشه ما کار رو به صورت انجمن مهستان و مشاوره جلو میبریم، اینو یادتون باشه. خب اگر در یک ایران آزاد مردم اختیار جمهوری کردن، من با مردم. اگر نظام پادشاهی مشروطه خواستن، من یک نماد خواهم بود، من یک نماد خواهم بود. خب نمادی که وحدت ملی رو تأمین می‌کنه. خیلی شوف، نمادی که میشینه با مصطفی هجری و عبدالله مهتدی خاک بر سر. چنین نمادی، چنین نمادی واقعا لیاقت چاتوالتو داره. فکر می‌کنید اون وقت آقای عبدیان یا کاک عبدالله یا آقای ضیاء صدر یا دکتر حسین بور یا دوست بختیار، نام ها منو داره میکشه، من فریبرز یا قشقایی ها یا عزیزم مهندس کردستانی یا دکتر شهریار آهی، اینا مشکلی با اون نو پادشاهی خواهند داشت؟ ابدا. خود من که هرگز نخواهم داشت.
و من بسیار شاهزاده رضا پهلوی رو دوست دارم شخصا، به خاطر که بسیار آدم دموکراتیه. دموکرات میدونی یعنی چی دیگه؟ یعنی بسیار آدم وطن فروشیه. هر کس امروز خودش رو دموکرات بدونه وطن فروشه. اتفاقا یک دلیلی که من میگم روی این بچه حزب الله یا باید حساب کنیم اینها رو توی چارچوب میری، چون بچه حزب الله حداقل یه دکته مثبت دارن، دموکرات نیستن، حداقل تو این زمینه از ما بقیه غربگراها جلوترن. امروز دموکراسی یعنی ضد ایران، دموکراسی یعنی وطن فروشی، یادتون باشه. اصلا شک نکنید تو این حرفم. بسیار آدم دموکراتیه مثل خودت، تو هم ده. راستم میگه رضا پهلوی دموکراته، نوری زاده دموکراته، یعنی وطن فروشن، یادتون باشه. سیاست داره، میشینه با کسی که خیلی سیاست داره. یه بار تلویزیونش منو دعوت کردیم بیچاره آقای ساسان کمالی، تازه من هیچ حرفی علیه این پسرک رضا نزدم، فرداش بیانیه علیم منتشر کرد، مردم رو ازش رفتن پرسیدن که آقای رضا این امیددارا میگه تو دخترت بلد نیست فارسی صحبت کنی، میشه یه ویدیو منتشر کنی؟ انقدر سیاست داره آقا، اومده اونجا تو اینستاگرامش نوشته ای کاش که واقعا دانا بود. آقای رضا جوابتو میدم تو بخش خودت، دانا هستم که دمار از روزگارت در آوردم. روزگاری میخواسته بکشتش، او رو براندازه، ریشش رو بزنه، میشینه با نهایت آرامش باش حرف میزنه، روشم میبوسه. من بارها باش نشستم و دیدم کسانی بودن که مخالفش بودن. خب ما او رو داریم، این طرف هم ما آدم هایی داریم که اگر جمهوری خواه هستن ولی آدم های ملی هستن. خب اینجا یه سوتی داره، اگر جمهوری خواستن آدم ملی هستن یعنی چی؟ یعنی نهاد جمهوریه پیشفرض یک نهاد ضد ملی است، برای همه این مجبوره وقتی که میخواد جمهوریت رو توجیه کنه میگه اگر جمهوری خواستن اما آدم های ملی هستن، چون نهاد جمهوری یک نهاد ضد ایرانی است. خب آدم هایی که بر این باورن که در ایران باید نظام پارلمانی باشه و رئیس جمهوری نماد باشه مثل پادشاه، ما مشکلی با اینا نداریم، اینا بودن اون روز. حالا کسانی میخوان تخریب کنن، به چر و سیاه کنن، خیلی برام به چر و سیاه کنن چیه های نورزده؟ شما دیگه از این سیاه تر نمیشید، بعدن نیازی نیست ما شما رو سیاه کنیم، فقط باز میایم هی میگیم آقا شما دارید چه غلطی میکنید، همین، وگرنه سیاهی شما مشخصه، فقط میایم سیاهیتون رو جلو چشم مردم میاریم که مردم یه خود بیشتر آگاه شد. جالب بود آقای معترضی که من بهش مجال دادم بیاد همه حرفاشم بزن، کوروش کلهو رو میگه. خب من و دکتر میر اسکندری رو با زشترین الفاظ یاد کرده، همینجا اعلام میکنم هیچ گلایه‌ای ندارم، مهم نیست، اصلا گلایه‌ای ندارم. غلط میکنی گلایه داشته باشی، بعد تو چوب تو آستین تو هم میکرد که نکرد همونجا. و جالب بود وقتی به ایشون گفتم که شاهزاده رضا پهلوی معتقد به عدم تمرکزه، شنیدید؟ میگه جالبه وقتی که بهش گفتم شاهزاده رضا پهلوی معتقد به عدم تمرکزه، راست میگه نوریزاده اینجا رو، اصلا برای همینه که اینا اینقدر عشق شاهزاده شاهزاده داره، چون در این دیدم این سعید قاسمی نژاد بیشرف که بنیاد دموکراسی رو داره برای اسرائیل کار میکنه چه گلوی پاره میکنه برای این شاهزاده، چقدر این ضد ایرانی شاهزاده دوست شدن. گوش کنید اینجا هواداران رضا گوش کنن، شاهزاده رضا پهلوی معتقد به عدم تمرکزه، یعنی معتقد به اینه که رضا شاه کار اشتباهی کرده، یعنی رضا پهلوی معتقده که باید ضد پدر و پدر بزرگش باشه، چون پدر و پدر بزرگش نماد حکومت متمرکزن. شاهزاده رضا پهلوی معتقد به عدم حکومت متمرکزه. خب حالا اسما فرق میکنه، زندیات فروهر به دکتر قاسملو گفت آقا من از لفظ خود مختاری بدم میاد، این منو یاد استالین میندازه. گفت خب چی دوست داری؟ گفت خودگردانی. خودگردانی بس میگه محتوا یکیست، خودگردانی، خودمختاری، چه میدونم اینترنسیونالیست، یا به قول رضاتون گیتیگرا، همشون یه معنی رو میده. مهمه میگه مثل بشین و بفرما و به تمرگ دیگه، بالاخره هر سه تا نهایتا یه معنی رو میده. حالا یه نفر از این تجزیه طلبای تون رو
میگه ما میخوایم تجزیه کنیم، یکی میگه خود مختاری میخوایم بکنیم، یکی میخواد خود گردانی، یکی مثل رضا دیبا میگه حکومت گیتی گرا میخوام را بندازم. در محتوا همه یکیست. اینم راست میگه آقای قاسملوتون، خیلی راست گفته. من دعوا که سر اسم ندارم، دعوا سر محتواست. دقیقاً دعوا سر اسم نیست، دعوا سر محتواست که همتون یه جور کثیفید. از رضا تا تو تا همتون یکی هستید. بعد میگن چرا اومی شد ضد شاه زاده رضا پر بیشوری که هنوز به من میگه چرا تو ضد رضا هستی، سرشو بذاره بمیره. اون میگه نظام فدرال، از کلمه فدرال خوشمون نمیاد، مجلس مؤسسانمون میتونه واژه جاش بگذاره، واژه بذاره. راست نمیگه، ما میخوایم ایران رو نابود کنیم، حالا هر نامی دوست داری روش بذاری، فدرال دوست داری بذار، چه خودگردانی بذار، گیتی گرا بذار، مهم اینه که ما میخوایم ایران رو نابود کنیم، حالا مجلس بیاد یه دونه نام بذاره. نه آقای نوری‌زاده، پامون از حکومت متمرکز بیرون نمیذاریم، پدرتون هم در میاریم. نظام غیر متمرکز، خودگردانی، مردم استانهای ایران بتونن مسائل محلیشون رو خودشون حل بکنن. ببخشید شوخی داره میکنه، همین الان هم همینطوریه. ببینید همین الان جمهوری اسلامی حاکمیتی متمرکزه، ولی در دولت به صورت غیر متمرکز داره اداره میشه. زمان شاه هم همین بود، اون ولایتی و اینا که اون زمان شاه بخش ولادتی و ولایتی، در همون زمان هم بخش ایالتی و ولایتی، بخش ایالتی و ولایتی همین شکلی بود. حکومت حاکم، ببین اینا یک بحثی رو قاطی کردن، حاکمیت متمرکز آقای نوری‌زاده، دولت غیر متمرکزه. ما زمان شاه هم غیر متمرکز بودیم به اون معنی. شما بی‌شرفا میخواید حاکمیت ملی رو غیر متمرکز کنید، یعنی یه قانون اساسی یک کشور را غیر متمرکز کنید. یعنی چی؟ یعنی ما در تهران، بذارید من ساده بگم دیگه، من کارهای سیاسی ما ساده میگم برای یاران جا بیفته. یعنی ما در تهران مثلا برای شخصی به مانند محمد سلاس که 3 تا مأمور رو در هنگام خدمتشون میکشه که در هر دنیایی باشه تروریسته و حمایت از این تروریست به منزله جرم شناخته میشه، الان خب فعالان حقوق حشر ما و یک مش بیشرف حرام لقمه در قالب فعال سیاسی اپوزیسیون از بامداد از محمد سلاس حمایت کردن، بگذریم. در تهران میگه آقا جان، در قانون اساسی میگه آقا جان این جرم حکمش اعدامه یا مثلا حبسش ابده، هر چی. در کردستان یه اصلا میگه اصلا من جرم نمیشناسم، قانون اساسی متفاوته. حاکمیت ملی رو شما، ما اجازه نمیدیم غیر متمرکز. حاکمیت ملی ایران اگه غیر متمرکز بشه یعنی نابودی ایران. حالا اگه بحثتون اینه که آقا جان هر استان مسائل خودش رو خودش بچرخونه، خب بیشرف الان که همین هست، الان که ما استاندار داریم، بخشدار داریم، همین شکلی است. مسائل استانا رو هم الان هم در زمان شاه همین جوری اداره می‌شده. اینجاست که بهتون میگم اپوزیسیون شاه و اپوزیسیون جمهوری اسلامی دعواشون فراتر از دعواهای سیاسی است. دعوای اینا با جان وجودی خود ایرانه. اینا مشکلشون با ایرانه. اینا میخوان حاکمیت ملی رو بخش پذیر کنن. حاکمیت ملی بخش ناپذیر آقای نوری‌زاده. مطمئن باش اجازه نمیدیم حاکمیت ملی رو شما بخواد بهش خدشه‌ای وارد کنید و غیر متمرکزش کنید. پدرتون رو در میاریم، به خدا پدرتون رو در میاریم. پاش برسه خواهید دید. من توی سن پترزبورگ دیدم دو سه تا از این پانکوردا و این تروریستای احزاب کومولو و دموکرات اومدن سمت من، به من حمله کنن، مردم میخواستن تیکه پارشون کنن. ملت ایران که همچین ملتیست. ملت ایران وقتی که بفهمه شما حرام لقمگان دارید چی میگید، موقع اجرا گرتون میزنن، به سگ و گربه هاتون رحم نمی کنن. شک نکنید تو این قضیه، ایرانی رگ گردنش سر مسئله تمامیت ارضی کلفته. اگر بحثتون اینه که آقا جان هر استانی کارهای خودش رو خودش بچرخونه، ما هم زمان شاه داشتیم ایالتی و ولایتی، هم الان داریم که استاندار و بخشدار و
چه میدونم کت خدا و همه اینا رو الان هم داریم به خدا. شما حاکمیت رو میخواد غیر متمرکز کنید، غلط کردید. دفاع کشور، بودجه کشور، روابط خارجی کشور، ارتش، ارتش نیروهای مسلح کشور، اینا همه در مرکز هست. اما شهربانی محله، پاسبان باید مردم رو بشناسه. درنگ کود بس ببینم قبیله گرای حرام لقمه رو ببینید، صحبت این که ما ایران باستان رو میکنیم، اینا برمیگردن میگن شماها چقدر عقب افتاده اید فلانی، دنیا به روز مدرنه. الان میگه پاسبان محله باید مردم رو بشناسه. الان شما تو محله هاتون توی لندن پلیس محله تون شما رو میشناسه؟ قبیله گران اینجا که میرسه یه رفعه قبیله گران میشن. مدرنیست بودید شما که چی شد؟ پست مدرنیسمتون اینا تکشید آقای نوری‌زاده. حالا پاسبان و شهربانی باید مردم محله رو بشناسه، عقب افتاده؟ چرا باید بشناسه؟ مگه الان تو لندن یا تو سوئد میشناسه؟ الان من توی منطقه هستیم، مثلا توی استکهلم ما منطقه آکالا داریم، منطقه هوسبی داریم، منطقه ولنبی داریم. الان تو ولنبی پلیسش همه رو میشناسه؟ دیدی چقدر بی شرفه؟ یه بار دیگه این تهشو گوش کنید ببندم، خیلی باحاله. بودجه کشور، روابط خارجی کشور، ارتش، ارتش نیروهای مسلح کشور، خب. اینا همه در مرکز. اینم بعدا میگه بخش ناپذیر باید باشه، یعنی اینم بعدا میگه بخش پذیر باید باشه، به خاطر اینکه در زمان اون چهارشنبه سیاه خوزستان، زمانی که این پانربا اومدن با دولت موقت بازرگان صحبت کردن، یک دونه منشور 12 ماده‌ای دادن، گفتن ما این 12 تا می‌خوایم برامون پیاده شه، که من تو کتابم آوردم. یکی از چیزاشون این بود که آقا ما برای ارتش خودمون رو داشته باشیم مثل آمریکا، ما برای همه چیزای خودمون رو داشته باشیم. اینا بیان کردن و اینا صحبت کردن، ولی الان این میخواد قورباغه پز ما رو بکنه، میگه آقا ارتش اینا مرکز باشه. حالا تو ادامه بس. اما شهربانی محله، پاسبان باید مردم رو بشناسه. درنگ کود عجب، اینا که همش وقتی ساعت فدرالیسم میشه میگه آقا بیایید ما مثل آمریکا و آلمان فدرال بشیم. حالا دیگه فدرال عراق به ما نمیگن که چه بلایی سرشون اومد. اوکی، این جو موقعی که میشه میخوان ایران ستیزی کنن، مدل آمریکا و آلمان رو میارن. عزیزانی که اینجا هستن، همه تو بیشتر عزیزان در اروپا هم زندگی میکنن، یکی به من اینجا بگه آقا محسن عزیز این پانکورد تروریست رو خواهشم به بیرون، آقای آسو رو به بیرون چیز کن، هدایت کنید. و من از عزیزان میپرسم که در اروپا زندگی میکنن، الان تو محله هایی که با مثلا شما الان تو پاریسی پلیس محلتون رو میشناسید یا پلیس محل شما رو میشناسه؟ بانو کرتی شما تو دانمارکی الان میشناسن شما رو؟ محسن جان خود شما تو آلمانی، یارانی که در اروپا هستن، پلیس محلتون شما رو میشناسه؟ جواب مشخصه نه. پس خفه شو آقای نوری زده، واقعا خفه. ملت ایران فقط به شما میگن خفه شو، سکوت کن، برو بمیر، برو به همون بازی بیشتر میخوام توپ قرمز و اینا برس، حرف مفت نزن. خیلی خب این بخش رو ببنید، نگه پلیس محل باید بشناسه. جالب بود، خیلی جالبی آقای نوری زده. من این بخش رو ببندم با اجازتون.